صنعت مد و فشن یکی از بزرگترین صنعت‌های جهان هستش که خیلی از افراد روی این صنعت کار میکنن و روز به روز دارن توی این صنعت پیشرفت میکنن. ما هم یک جزء کوچیکی از اون افراد هستیم که داریم تلاش میکنیم توی صنعت مد و فشن رشد کنیم و پیشرفت کنیم. امروز توی این آموزش میخوام نحوه استایل کردن و نحوه ست کردن رنگها توی پوشیدن لباس رو بهتون نشون بدم که خیلی تاثیرگذاره که اون لباس توی تن شما زیباییش رو بیشتر نشون بده. تا انتهای ویدیو رو تماشا کنید که این ویدیو خیلی به کارتون میاد. ممنونم که تا انتهای ویدیو رو تماشا کردین. خوشحال میشم که توی کامنت برام بنویسین که تا حالا این نکات رو توی رنگ بندی و پوشیدن لباس و ست کردن لباس رعایت میکردین یا نه.